په میدان وردګ ولایت کې سلو اړمنو کورنیو ته د خوراکي توکو مرستې وویشل شوې. د میدان وردګ ولایت د چارلیز ولسوالۍ د ځوانانو شورا له لوري د یو شمېر شتمنو هیوادوالو په مالي ملاتړ له سلو کورنیو څخه زیات اړمنو کورنیو ته د خوراکي توکو مرستې لکه اوړه، وریجې، غوړي، بوره، چای او نور توکي وویشل شول. د دغه بنسټ مسؤلینو وویل چې دا مرستې د چارلیز ولسوالۍ له یو شمېر شتمنو څخه ترلاسه شوې وي او د دغه ولسوالۍ د ځوانانو شورا سره په همغږۍ اړمنو کورنیو ته وویشل شوې. و خوشبختانه از شده ماه مبارک رمضان تا اکنون به تعداد 27 فامیل در کابل ما مواد غذایی توزیع نمودیم و همچنان 100 بسته مواد غذایی و مواد بهداشتی امروز در ولسوالی جلدیز نمودیم. در مجموع 10 قلم جنس است که 4 بسته 4 قلمش مواد بهداشتی است و 6 قلمش مواد غذایی و هر بسته مواد ما به ارزش 4200 افغانی است. و این کمک ها از طرف خیرین همین ولسوالی بوده که از داخل و خارج برای ما یا به گونه ارتزاقی روان کردن یا پول نقد روان کردن و ما خریداری کردیم و خوشبختانه امروز شاهد توزیع از این کمک ها برای مستحقین در ولسوالی جلریز هستیم. خوشحال هستم که امروز ما در بین مردم یک پل قرار گرفتیم بین فقرا و نیازمندا و تاجرین و سپاس امتنان میکنم از خیرین که لطف کردن اما مسئولیت ایمانی و اخلاقی خود به جا آوردن و کمک کردن برای مردم بی بضاعت. دیگه انشالله که ما هم در این مسیر صادقانه و متینانه گام برداشتیم. امید که ما یک امید باشیم برای کسایی که ناامید هستند. د دې بنسټ مسؤلینو همدارنګه وویل د چارلیز د ځوانانو شورا د زده کړې، سپورت او د مرستو د ویش په برخه کې فعالیت کوي او په راتلونکي کې به هڅه وکړي چې له ډیرو نورو اړمنو کورنیو سره هم مرستې وکړي. دوستای ما و کسایی که با ما همراه هستند، تیم ما در رابطه با کاریابی فقرا و نیازمندان که به صورت دائم بتانن کار پیدا بکنن و اونا دیگر نیاز به این کمک ها نداشته باشن، ما تلاش کردیم. خوشبختانه تعداد زیادی از فامیلا را در همین جا و در کابل ما وسایل برایشان تهیه کردیم که اونا خودشان روزانه میتونن 100 یا 200 یا 300 افغانی را به دست بیارن و کمک شون در قسمت فامیل خود، در تکافؤ و نیازمندی فامیلشان. برنامه‌های تعلیمی، برنامه‌های ورزشی، فرهنگی تمامش پیش میبره که از جمله مرکز ورزشی جلریز زیبا که الحمدلله 300 شاگرد داره و در این بخش فعالیت میکنه و امروز که جمعه است اگر نه همه روزایی که در مکتب دروسشون جریان داره و در ضمنش تاسیس ساخت یک لیسه است که کار درش جریان داره و یک منزل ساخته شده که الحمدلله امی مردم ولسوالی جلریز و امی گروپ جوانان و دیگر انجینر صاحبا و خطیب صاحبینایی که هستن، ملک صاحب در کنار ما هستند که ما بتونیم مکتب بخیر جور کنیم و آماده کنیم. و پیام برای کسایی که ما را از طریق شما ویدیوی شما بیننده هستند، پیام این است که همکاری کنند تا ما بتونیم بخیر مکتب به سر برسانیم و یک زیربنایی را بر جامعه خود ساخته باشیم تا دیگه از بهره تعلیم کسی محروم نمانه. مدت 3 سال میشه ما در ولسوالی جلریز در بخش‌های تعلیمی و ورزشی کار میکنیم و این سال در ماه مبارک رمضان خواستیم که با فامیل هایی که نیازمند و فقرا هستند با اونا یک همکاری داشته باشیم و هدف ما همین است که فامیلایی که نیازمند است، مشکلات اقتصادی دارن، حداقل بتونیم به لبان از آنها خنده بیاریم و بدون توزیع مواد خوراکی در ولسوالی جلریز خوشبختانه ما با تعدادی از جوانان ولسوالی جلریز در بخش‌های تعلیمی، بازسازی و همچنان ورزشی فعالیت‌های داریم که خوشبختانه ما فعلا مصروف ساخت و ساز یک مکتب هستیم که کار ادامه دادن. د دغه خیریه بنسټ مسؤلینو ویل ځینې بېوزله کورنۍ د خوراکي توکو مرستو ته اړتیا لري او باید لاسنیوی وشي.